ما مردم همه قشلاق یوخسوی رایون خوالینگیم آنا اومدن اینا میگه غلوها سرتق شدگی میگه ساحلی میخیدی که در گردنش مولش چرونده است غله را خرونده است. جماعت دیوات داغستان 1000 خوجگی دارد و این 10,000 اهالی رو در بر میگیرد. همین اهالی خوجگی داره جماعت ما بیشتر با باغداری، چروداری زمین رو جمع کنیم ببریم 400-500 درصد میبریم با کای گندم کا داریم گندم کش حلویده میکنیم این بهار روی آدم شد بهار شد بعد میبرن هم پخول مخول هم دشت آدم شد پوش پکل میکنم میخواه گو همه چیزا میخواه خورن هم کلوش هم میخواه واه همه چیزا میخواه گو با دهوش توزه ایجوره چند بار هم دوشه باشم که با دهوش خوبه خنک کنی که سخره خنکی دوره نویابر، دکابر، ینوار، فوریه تا فوریه خنک. میخیزیم بوین میگم مولا در چراگاه روی میکنیم. خیلی اگر دو شیر باشه دم بیامورا میگیریم. خیلی خمیر فطیر میکنیم. مول داریم، گوه داریم. خیلی شیر دو میکنیم برای میسور نمیخونه و خوردن برای میو. آخه من یاد دارم که آیا گوه 5 کیلو روغن اضافه میسپریدی. یک مرغ 25 تخم میسپریدی به دولت گوار. ای گوسفند پشه میسپریدی. همه اون گذشت امروز 1000 بار شد. خدا که ما همه سیر پر وقت و خوش آزاد بسیار منظوریم ای دولت ای پرزیدنت. این وطن ما اساساً این چی نداره اینا مولی ببینی هم یک ساعت پس ممکن برف بزنه تا 10-15 سانتی متر برف بزنه این خیشیدن شما ما دیدگی یک جای بلنکو اینم پستر میخمیم وسط پس شیدن میگیره همین بلندی 10,000 متر ایستادگی اینا با پوینتر بخمیم و پوینتش با گرمه ایش هم میخمیم گرمه همین منطقه خود همین ایستادگی خیلی بود هوای تغییر میآورده که مثال گو بارون گو برفای گو بوم بینی شمال گردون شهر همه ایرا میبره بو میکنه هوا افتاو میکنه بو تلخان یکی از طعم‌های ملی قدیمی ما است که پدر و باب ما همین چیزا تیار میکردن و ذخیره میکردن برای زمستان که میتونه 1 سال 2 سال همین چیز ویران نمیشوه قدم حالتی که در کاشید اما حالت تیار میکنی برای خوراک یک خوراکی تیاره میگیری میخری که در ترکیب میتونن همین گندم های نخت انا مغز چهارمغز هم میشکنن اره میکنن میبرن در همین آسیابای سنگی ارد میکنیم ذخیره میکنیم میمونیم میستن خیلی با طرز تیار کردن همین تلخونه خیلی عورتها بسیار میکنن با گم میزنن نشان میده که چخیل تیار میشه همین چیز
برای تیار کردن یعنی چی مثال محصولات در کاره چی خیلی مثال طرز تیار کردنش گپ میزنم. ما گندم میگیریم تازه میکنیم میپزیم دیگه کلونده میپزیم تیار میکنیم بعد میگیریم تنق میکنیم قوق میکنیم با میگیریم بریون میکنیم پول بریون میکنیم نخته قطیش بریون میکنیم مغز چور مغز باشه کنجید باشه میدازیم قطیش عراره میکنیم تیار میکنیم میبریم و سیوبده ارد کده میگیریم میو جوشمگی را میریزیم خیلی میشوریم تیار میکنیم نمک اگر لازم باشه در اون وقتی بریون کدن میدوزیم یک روز در یک بار بخیر شمیره تا بگره دیگه همین تمام دیگه چیزی نمیم وقت میگیره سیر میگیره میمونید هم سیر میمونید بعد را کم ترشه میگیریم تری میشوری تیار میکنی بسیار میشود ایمون چی گرفتگی ده زیاد میشود دکو حواس شب دارن خوب داشتن میخرن و این فرزندون خیلی عجایب بودن معده بودن میکدیمشون دویم میخوردن یه خوراک وزمی نیست خونه سبک این خوراک اساسی خوراک زمستونه همین زمستون ده خنکی ده سوزای گرمایده هم میخریش مثلا دیده قطعی همراهی با روغن میکنی روغن زرد میریزی کفش میکنی بعد تعامل میکنی میخریش گویا که هم نونه هم اوقات هم چیز گویا که تیار میشه ایده هست ایده هم تیستیار رو این اوقات تیستیاری که میگن تیستیار کردیستن همین چیزا در خلق ملت سوجی هم دورهای قدیم به یا خود تیستیار روغن اندازی این که روغن میریزیم روغن میریزه درمشته بریز کسی روغن زرد این همه روغن هم میریزیش میشه روغن پخته هم میشه ترکیز گندم داره نخل داره بعد مغز چهارمغز هم میدوزن مشکنی مغز چهارمغز قچی ارد میکنی بعد با لذت میشه شکر میکنیم این همی خیلبت شیربت خیلی همی اوقات توجیکی مثل پیشترون نمیکنیم تیار شد بود کدان خیلی از دانشگاه را خواندم در ترمین بچه هم امسال دانشگاه داخل شده است خوانده است ما هم حالی نزد چرخمون 18 سوتی زمین داریم های یک 70 دونه سیب داریم خیلی نوک سیبش برای نوک خیلی گلوس کمه یک 3 تنه دیگه اکثرتش سیب هست خیلی ما هم سیب نگاه میکنیم خیلی اصول میگیریم سیب خریدارا میآیند اینجا میگیرن میکشن کیلو قطعی میبرن خیلی چون و میفروشن ما میخرن هم خریدار ما میگیرن میبرن میفروشن بازار ما هم سیب حولی را میچینیم جو بجا میکنیم معده شجیده و کته شجیده زخمی شجیده میمونیم برای فروش تیار که دیگه هم خریدار میام میگیره بار میکنه میبره به حال هم دیهوی ما هم شهرها هم کمودی ندارن برای همه شرایطمون هست مغازه‌مون هست تمام چیز در مغازه هست